بیا دخترم بیا عزیزم. برو عزیزم. بیا اینجا. اونجا داشت چی کار میکردین؟ تو رو میرو ببر داخل، من الان میام. به حسابت میرسم. بریم. سلام، خوش اومدی. حالا چرا اومدی داخل؟ خب جلیلو میفرستادی، حتما باید یه نمایش را مینداختی. اما خونه نیست، بیرون دوباره چیزی رفته. این پولو بگیر، از داروخونه نزدیک واسه مامان دارو بیار، حالش خوب میشه. مامان که عادتشه، از کاکو میسازه. برو از اینجا نرو، از اونجا برو. واقعا عذر میخوام، راستش فقط این رومیه دختر من.